Bonjour, vous êtes bien chez les Troadec. Brigitte, tu m'entends? C'est moi. Maman m'a dit que tu l'avais pas appelé depuis dimanche. Qu'est-ce qui se passe? Bon, si t'as ce message, rappelle-moi s'il te plaît. توی دوره‌ای داریم زندگی میکنیم که نوجوانا مثل چسب و قلو به گوشی‌هاشون چسبیدن. یعنی اینکه اگر نتونی یه لحظه با یه نوجوان تماس بگیری، نمیتونه بهونه بیاره واسط که گوشیم پیشم نبود، حواسم نبود. نه، الان دیگه یه جور شده که همه کاراشون رو با گوشی انجام میدن. مثل من که الان دارم با گوشیم واسهتون ویدیو میگیرم. همین اعتیاد به گوشی باعث شده که خب مردم دیگه کمتر با هم دیگه ارتباط صمیمی داشته باشن، خونه‌های هم کمتر برن. ولی خب توی فرانسه خیلی هم اینطوری نیست. هنوز که هنوزه خیلی از خانواده‌ها کلا رسم دارن که یک شنبه‌ها بلا استثنا به والدینشون زنگ بزنن و حالشون رو بپرسن. حالا این دوتا موضوع رو بذارید کنار هم دیگه. تصور بکنید که یه خانم یه هفته است که از شوهر خواهرش و بچه‌های خواهرش هیچ خبری نداره. یک شنبه رد شده و خواهرش به مادرشون زنگ نزده که حالشو بپرسه. این دقیقاً وضعیت هلن بود. خیلی نگران خواهرش بریجیت بود. خواهرش و شوهرش پاسکال و بچه‌هاشون شارلوت و سباستیان یکی دو هفته‌ای میشد که اصلا هیچ خبری ازشون نبود. اینا از این خانواده‌ای بودن که کلاً خیلی ارتباط صمیمی و نزدیکی با هم دیگه داشتن. ولی خب این بی‌خبریه داشت هلن رو دیوونه می‌کرد. هر چی زنگ زد به موبایلشون، تلفن‌هاشون در دسترس نبود. پیام که اصلاً جواب نمیدادن. در خونه‌شون رفتن، در زدن، هیچ کس در باز نکرد. این نگرانی هلن زمانی به اوج خودش رسید که یه روز پسرش اومد بهش گفت که مامان چرا شارلوت و سباستیان تلفن‌هاشون رو جواب نمیدن؟ ما 20 شری داشتیم با هم دیگه چت می‌کردیم، ولی الان هر کاری می‌کنم هیچ کدومشون وقتی بهشون تکست میدم تکستمو جواب نمیدن. اونجا بود که دیگه دل هلن هوری ریخت پایین. تلفن رو برداشت و شروع کرد به زنگ زدن. به هر آشنایی که میشناخت زنگ زد. به همسایه‌های خواهرش زنگ زد. هیچ کس ازشون خبر نداشت. یادش افتاد که شماره کارفرمای پاسکال شوهر خواهرش رو داره. به کارفرمای پاسکال هم زنگ زد و اونم گفتش که اتفاقا پاسکال خیلی وقته که سر کار نیومده. هلن دیگه تحمل نکرد و روز 23 فوریه سال 2017 بالاخره با پلیس تماس گرفت و گزارش مفقودی خانواده خواهرش رو بهشون داد. Vous avez signalé à nos services une disparition inquiétante au 24 rue d'Auteuil à Orvaux, c'est bien ça? Je suis inquiète, très inquiète. Je n'ai pas vu ma sœur depuis une semaine. Et qu'est-ce qui vous inquiète? Mais c'est pas normal, je vous dis, ce silence. On va aller jeter un œil. Vous pouvez nous confirmer l'adresse? Troadec, 24 rue d'Auteuil à Orvaux. از اونجایی که وضعیت خیلی اورژانسی بود، منظورم این نیست که اونا بچه کوچیک داشتن، منظور از این بابت که واقعا انگار یه اتفاقی واسهشون افتاده بود، چون هیچ کس ظاهرا ازشون خبری نداشت. یه سری نیروی پلیس رو فرستادن در خونه‌شون که به اصطلاح ولفر چک انجام بدن، چک کنن ببینن که اصلا اینا خونه‌ن، اگه خونه هستن آیا حالشون خوبه، آیا زندن، آیا سر حالن. افسرهای پلیس اولش در زدن ولی خب هیچ کس در باز نکرد. یکم صبر کردن ولی بازم خبری نشد تا بالاخره رفتن داخل خونه. خونه خالی بود ولی نه از اون خالی هایی که تمام اسباب اساسی رو جمع کرده باشن و از اونجا رفته باشن، نه، همه چی سر جاش بود. ولی وقتی که یکم موشکافانه تر نگاه می‌کردی متوجه یه سری چیزای خیلی عجیب می‌شدی. اولا که بگم اینطور نبود که خون ریخته باشه، رد پای گلالودی وسط خونه باشه، ولی مثلا مسواکاشون هیچ کدوم نبود، برساشون هیچ کدوم نبود، رو تختی‌ها از روی تخت‌ها جدا شده بودن. و توی شهر به اون سردی، شهر اوروف توی شمال فرانسه، فکرشو بکنید توی ماه فوریه سیستم گرمایشی خونه کاملا خاموش بود. قشنگ مشخص بود که خیلی وقت خاموشه، چون خونه مثل یخچال شده بود. شهر اوروو وسط استان بریتانی قرار داشت. بریتانیا نه، استان بریتانی، با بریتانیا اشتباهش نگیرید، که شهر خیلی خیلی سردی بود. اصلا استان بریتانی معروفه به اینکه سرماش تا مغز استخونتو میسوزونه. تو نگاه اول خیلی به وضوح میتونستی ببینی که هیچ ورود اجباری صورت نگرفته، یعنی کسی به زور وارد خونه نشده بوده. وقتی که رفتن و اتاقا رو گشتن متوجه یه سری لکه‌های خیلی ریز خون شدن. موقعی که رفتن توی اتاق پسر خانواده یعنی سباستیان، روی جوراباش و روی ایرپادش چند تا لکه خون دیگه هم پیدا کردن. توی فریزر چند تا بسته سوشی نیمه آماده بود که کلا تاریخ انقضاشون گذشته بود. وضعیت خونه یه جوری بود که انگار خانواده یه اتفاقی افتاده بوده، تون فقط یه سری لوازم خیلی خیلی ضروری رو جمع کرده بودن و با خودشون برده بودن و از خونه رفته بودن. ماشین پاسکال و همسرش بریجیت توی پارکینگ بود، ولی ماشین سباستیان نه، توی پارکینگ نبود.
شارلوت هم که کلا ماشین نداشت. توی فرانسه سیستم قضایی یه کوچولو با بقیه جاهای دیگه فرق میکنه. البته یکم هم عجیبه، شاید باور کردنی نباشه، ولی کسی که مسئول رسیدگی به یه پرونده میشه معمولا یه افسر پلیس نیست، بلکه یه قاضیه. اینجوریه که فلان پرونده رو میسپارن به فلان قاضی. اون قاضی، با اینکه تصور ما از قاضی اینه که قاضی توی دادگاه نشسته تا حکم بده، ولی خب توی همچین مواردی اینطوری نیست و اون قاضی باید مثل یه کارآگاه یه دونه ضربین برداره و یه دونه کت تنش کنه و راه بیفته توی خیابونا، بره تحقیقات میدانی انجام بده، بره با شاهدا صحبت بکنه، بره سرنخ جمع بکنه. یکم خنده داره، ولی خب دیگه اینجوریه دیگه، چه میشه کرد. یه روند دیگه هم که توی پرونده های فرانسوی سیر میشه اینه که قاضی وقتی که یه سری اطلاعات جمع میکنه، بعد چند وقت یه دونه کنفرانس مطبوعاتی میذاره و تمام داشته‌هاش رو در اختیار عموم میذاره. شاید توی کشوری مثل آمریکا این کار درست نباشه، برای همین هم است که کلا سیستم آمریکا اینطوری نیست. به خاطر اینکه دیگه تا الان متوجه شدید آمریکایی‌ها علاقه خیلی شدیدی دارن که یه قتل رو گردن بگیرن، ولی خب توی اروپا خیلی اینجوری نیست. قاضی توی اولین کنفرانس مطبوعاتی که برگزار میکنه درباره وضعیت خونه ترودک ها یه جمله خیلی عجیب و البته ترسناک میگه که انگار زمان توی خونه ترودک ها کلا ایستاده بوده. توی اون هوای سرد بازار جرم و جنایت هم تا حدودی کساد بود، برای همین هم خبرنگارا به محض اینکه درباره این پرونده شنیدن خیلی زود سرگلشون پیدا شد. خیلی زود عکسای اعضای خانواده ترودک به اضافه عکسای خونه‌شون که یه خونه سفید رنگ بود رو توی روزنامه‌ها چاپ کردن و از یه سری جهات با پرونده معروف خاویر دو پونت مقایسهش می‌کردن که اگه دوست دارید بگید پروندهشو واسهتون بذارم، پرونده خیلی خیلی جذابیه. بدون اینکه اون پرونده رو براتون اسپویل بکنم، فقط یه توضیحاتی بدم که از یه جهاتی این دوتا پرونده رو با هم مقایسه میکردن، به خاطر اینکه پرونده 2 پوند ها هم تو 4 کیلومتری خونه ترودک ها اتفاق افتاده بود، ولی خب یه تفاوت خیلی بزرگی که داشتن اون فاصله زمانی بینشون بود. پرونده 2 پوند ها خیلی سال قبل، فکر میکنم سال 2011 اتفاق افتاده بود، ولی الان ترودک ها توی سال 2017 ناپدید شده بودن. ولی یه سری شباهات خیلی عجیبی که بینشون وجود داشت این بود که پسر 2 پوند ها دقیقاً همون مدرسه میرفت که سباستیان میرفت و اتفاقاً جفتشون هم کامپیوتر میخوندن. توی پرونده 2 پوند ها هم یه سری لوازم شخصی مثل روتختی و بروس و مسواک و اینجور چیزا ناپدید شده بود. با بررسی پینگ تلفن اعضای خانواده مشخص شد که تلفن سباستیان پسر خانواده آخرین تلفنی بوده که بین اعضای خانواده‌اش اون شب خاموش شده، یعنی شب 17 ساعت 3:00 صبح. خب طبیعیه که الان که فهمیدن پسر خانواده آخرین کسی بوده که تلفنش رو خاموش کرده و همین که ماشینش غیب شده بود، خیلی زود به سباستیان شک کردن و تحقیقات رو واسه پیدا کردن سباستیان شروع کردن. با خودشون میگفتن که به احتمال خیلی زیاد سباستیان اعضای خانواده‌اش رو به قتل رسونده و سوار ماشین شده و اتفاقا اجساد رو هم توی ماشین خودش گذاشته و الان هم رفته اجساد رو از بین برده و خودش هم فراریه. این وسط مطبوعات حسابی شلوغش کرده بودن و داشتن درباره پست‌های اخیر توییتر سباستیان می‌نوشتن. سباستیان یه پسر نوجوان 18 ساله بود. پستایی که توی توییتر میذاشت پستای عجیبی بودن، ولی اینطوری نبود که بگی هر پسر 18 ساله‌ای که اینا رو بذاره آدم عجیب و غریبیه. یاد 18 سالگی خودمون بیافتیم، چطوری بودیم، عقلمون در چه حد بود. سباستیان هم مثل خیلیا با خانواده‌اش یه سری چالش‌ها داشت. یه وقتایی توی توییتر پست میذاشت و در واقع توییت میذاشت و من کلا داغونم توی فضای مجازی، اصلا نمیدونم به چی میگن. یه سری توییت میذاشت و درد و دل میکرد، از ناراحتیاش میگفت که چقدر با خانواده‌اش مشکل داره، چقدر با پدرش مشکل داره. یه وقتایی مینوشت که دوست داره خودکشی کنه. بعد مطبوعات اومده بودن فقط این پستا و این توییت‌ها رو میذاشتن، اصلا درباره اون توییت‌های وسط که بین این پست‌ها قرار داشت صحبت نمی‌کردن. یه سری توییت‌ها هم سباستیان گذاشته بود که توییت‌های خیلی شادی بود، یه سری عکس‌ها با پدرش گذاشته بود، حتی یه بار نوشته بود پدرم تو قهرمان منی. یه جای دیگه هم با دوستاش و همکلاسیاش کلی عکس گذاشته بود که خب از هر نظر بخوای نگاه کنی سباستیان یه نوجوان خیلی معمولی بوده و اینا الکی بولش کرده بودن، میگفتن که این پسر با یه سری افکار شیطانی خانواده‌اش رو به قتل رسونده. و مهمترین توییتش هم درباره این بود که یه بار نوشته بود خیلی ناراحته و توی مدرسه بولی میشه، برای همین هم قصد داره
وقتی که بزرگ شد یه آدم لات بشه، یه آدم کله گنده بشه، انتقام خودش رو از همکلاسیاش بگیره. یه بارم قبلا پلیس یه دونه اسلحه اسباب بازی زیر تخت سباستیان پیدا کرده بود و از اونجایی که همچین توییت هایی داشت و از اون طرف هم رفته بود یه اسلحه این شکلی خریده بود، فکر میکردن که خب شاید قصد داره یه نفر رو تهدید کنه، شاید میخواد یه نفر رو بترسونه. برای همینم پلیس دستگیرش میکنه، میبرنش بازداشتگاه. ولی خب قانون اینجوری بود که چون سنش کم بود نمیتونستن بفرستنش زندان. از طرفی قاضی پرونده هم تشخیص داد که بهتر سباستیان زندان نره، چون عملا هیچ جرمی مرتکب نشده بود، ولی فقط به خاطر اینکه یه تکونی بهش بدن و بهش بفهمونن که اشتباه داره فکر میکنه و نباید حتی به خریدن اسلحه اسباب بازی فکر بکنه، به انجام خدمات اجتماعی محکومش کردن. یعنی خدمات اجتماعی میتونه شامل تمیز کردن یه خیابون باشه، یا اینکه بره توی یه ارگان هایی که واسه فقرا و نیازمندا غذا درست میکنن و بسته بندی میکنن داوطلبانه کمک بکنه، که از نظر من برای نوجوانا بهتر از اینه که بندازنشون توی زندان و چیزایی که بلد نیستن رو هم از توی زندان یاد بگیرن. سباستیان بدون اینکه ذره اعتراض کنه و غر بزنه حکمش رو تمام و کمال انجام میده و خیلی جالبه که بعد از اینکه حکمش تموم میشه انگار اصلا یه ضربه خورده بوده. ارتباطش هم یواش یواش با خانواده‌اش بهتر میشه. البته اینکه مدرسه‌ش رو عوض کردن هم خیلی بی تاثیر نبود. دیگه توی مدرسه جدید یه رویه جدیدی رو پیش گرفت و بچه‌ها دیگه اذیتش نمی‌کردن. سباستیان از اون نوجوانایی بود که 24 پای کامپیوتر بود. پدر مادرش هم از اونایی بودن که قر می‌زدن چرا انقدر پای کامپیوتر میشینی. حالا سباستیان تصمیم گرفته بود که هم تفریحش رو داشته باشه، هم یه جورایی واسه آیندهش از تفریحش استفاده کنه. پس رشته کامپیوتر رو انتخاب کرد و خیلی خانواده‌اش خوشحال بودن از اینکه می‌دیدن پسرشون دیگه پای کامپیوتر واسه علافی نمیشینه. حداقل داره با چیزی کار میکنه که قراره آیندهش رو واسش بسازه. و خب طبیعیه که از اون برم که رابطه‌اش با خانواده و دوستاش بهتر شده بود و دیگه پای کامپیوتر واسه یه چرت و پرت نمینشست، درساش خیلی بهتر شده بود و نمراتش خیلی پیشرفت کرده بود. نمونه خونه‌ای توی خونه رو که آزمایش کردن متوجه شدن که متعلق به 3 تن از اعضای خانواده است. مادر خانواده بریجیت، پدر خانواده پاسکال و پسر خانواده سباستیان. وقتی که خون شارلوت رو توی خونه پیدا نکردن، یهویی مطبوعات کلا شیفت کردن از روی سباستیان رفتن روی شارلوت. دیگه درباره سباستیان صحبت نمی‌کردن و میگفتن پس کار دختر است. احتمالاً ماشین برادرش هم برداشته و برده که برادرش رو گیر بندازه. چون خونی از شارلوت توی خونه نتونستن پیدا بکنن و وقتی که خون یک نفر رو پیدا نکنن احتمالش خیلی زیاده که اون شخص زنده باشه. تحقیقات قاضی همچنان ادامه داشت و دنبال سرنخ‌های جدید بود و این وسط کنفرانس‌های مطبوعاتیش رو هم مرتب برگزار می‌کرد. تا اینکه روز 1 مارچ یه آقایی توی شهر فینیستر نزدیکای بریتانی داشت پیاده روی می‌کرد. یه مسیر پیاده روی داشت که هر روز از همون مسیر میرفت. روز 1 مارچ وقتی که طبق معمول داشت پیاده روی می‌کرد واسه خودش، متوجه شد که گوشه جاده یه سری وسایل عجیب غریب افتاده. اون وسایل شامل یه سری خورده‌ریز بود، مثل یه دونه کارت اعتباری، یه دونه کارت سلامت با یه دونه شلوار. کارت سلامت همون کارتیه که خدمات درمانی رو باهاش توی اروپا انجام میدن. خیلی جالبه که توی اروپا به این کارتا میگن کارت جادویی. احتمالاً کارت خیلی خوبیه. تمام این وسایل مال شارلوت بودن. خب الان که دیگه یه دونه شلوار و 2 تا کارت هم از شارلوت پیدا شده بود، احتمالش 50-50 بود. میگفتن که پس شارلوت از شر یه سری لوازمش خلاص شده و اجساد خانواده رو برده یه طرفی، یا یه ور دیگه میگفتن پس نه، کار شارلوت نیست، سباستیان لوازم شارلوت رو ریخته اینجا. خلاصه هر دقیقه داشتن تقصیر رو گردن یکی از اعضای خانواده مینداختن. فینیستر 270 کیلومتر تا خونه ترودیک‌ها فاصله داشت. اتفاقا بریجیت و پاسکال اصالتا اهل فینیستر بودن. سگ‌های جسدیاب پلیس رو به همون منطقه آوردن که لوازم شارلوت رو پیدا کرده بودن. سگا شلوار شارلوت رو بو کردن و راه افتادن. کل منطقه رو گشتن و اتفاقا یه سری لوازم خیلی عجیب غریب تر پیدا کردن. یه رو تختی پیدا کردن که مال خونه بود. این خیلی عجیب نیست، ولی یه چیزی که خیلی عجیب بود توی وسایلی که پیدا کردن 2 تا کتاب مدرسه بود. کتابا مال شارلوت یا مال سباستیان نبودن، بلکه 2 تا کتاب خیلی قدیمی مال دوران دبیرستان پاسکال پدر خانواده بودن. دقیقاً فردای اون روز هم 2 مارچ
کنار یک کلیسا هم ماشین سباستیان رو پیدا کردن. همه قاضی رو تحت فشار گذاشته بودن و بهش میگفتن که این چه وضع کار کردنه. این همه گشتی تا الان فقط تونستید 2 تا کتاب مدرسه و یه شلوار و چند تا دونه کارت پیدا کنید. قاضی واقعا تحت فشار بود. برای همین هم دوباره یه کنفرانس مطبوعاتی جدید برگزار کرد و اطلاعات جدید رو در اختیار مردم گذاشت. که همون موقع‌ها چند تا شاهد اومدن جلو و با پلیس می‌خواستن درباره سباستیان صحبت کنن. این شاهدا تا قبل از اینکه ماشین سباستیان پیدا بشه اصلا سمت پلیس هم نرفته بودن. الان که اعلام کرده بودن ماشین کنار فلان کلیسا پیدا شده، یهویی چند نفر اومدن گفتن که اتفاقا ما اون روز رفته بودیم کلیسا، سباستیان رو دیدیم ماشینش اومد اونجا پارک کرد. متخصصای صحنه جرم خونه ترودکا رو چند بار گشتن که دفعه دوم یا سوم بود که یه مقدار خون نزدیکای تخت شارلوت پیدا کردن که بعد از اینکه آزمایش دی ان ای انجام دادن مشخص شد که اون قطره‌های خون متعلق به شارلوته. یه دونه لیوان آب هم توی سینک ظرفشویی پیدا کردن که ازش آب خورده شده بود، یعنی لیوان تمیزی نبود. روی اونم دی ان ای یه مرد ناشناس رو پیدا کردن. قاضی رفت با تک تک کسایی که این خانواده رو میشناختن صحبت کرد، از همکلاسیای شارلوت سباستیان بگیر تا همسایه‌ها، همکارای پاسکال و البته اعضای فامیل. بعد از اینکه با همه صحبت کردن و چیز خاصی دستشون رو نگرفت، تصمیم گرفتن که برن و با اعضای نزدیکتر خانواده صحبت کنن. اول همه هم خب رفتن با هلن، خواهر بریجیت صحبت کردن، همون کسی که اول از همه نگران شده بود و به پلیس زنگ زده بود. توی صحبت‌های هلن متوجه شدن که پاسکال یه خواهر داره به اسم لیدی که لیدی متأهل بود و اسم همسرش هیوبرت بود. بچه‌ها خیلی جالبه که فرانسوی‌ها هیوبرت رو اوبر تلفظ میکنن. واقعا من تا مدت‌ها فکر میکردم که اسمش اوبره، همون اوبری که به عنوان تاکسی توی آمریکا استفاده میکنن. حالا نگو اسمش هیوبرت بوده. اولش به لیدی و هوبرت زنگ زدن ولی تلفن‌هاشون اصلا در دسترس نبود. بعد رفتن به آخرین آدرسی که ازشون داشتن. آدرسشون یه خونه خیلی خیلی بزرگ بود، از این خونه‌هایی که یه باغ خیلی درندش دارن، ولی اصلا به محض اینکه رسیدن دم در از همون بیرون فهمیدن که خیلی وقت کسی توی این خونه نیست، به خاطر اینکه درخت‌ها و اینا همه اصلا کلا داغون شده بود. معلوم بود خیلی وقت کسی به این باغ رسیدگی نکرده. هرچی هم در زدن خب کسی درو باز نکرد. رفتن در خونه مادر هیوبرت ولی خیلی خونسرد گفتش که خیلی وقت از پسرش و عروسش خبری نداره. بعد رفتن در خونه مادر لیدی، یعنی مادر لیدی و پاسکال، که مادر لیدی گفتش که منم خیلی وقت دخترم و شوهرش رو ندیدم، ولی خب دخترم موبایل داره، یه موبایل شخصی داره و من میتونم بهش زنگ بزنم. جلوی خود پلیسا به دخترش زنگ زد ولی خب تلفنش در دسترس نبود. مادر واسش پیغام گذاشت که لیدی اگه پیغام منو گرفتی خیلی سریع با هیوبرت برید پیش پلیس باهاتون کار ضروری داره. غروب همون روز لیدی و شوهرش هیوبرت رفتن پیش پلیس تا ببینن پلیسا درباره چی میخوان باشون صحبت کنن. پلیسا باشون صحبت کردن و سراغ ترودکا رو ازشون گرفتن که اونا هم گفتن اصلا ما خیلی وقته که از اینا خبر نداریم، چند سالی میشه که اصلا ندیدیمشون. وقتی ازشون پرسیدن چرا، گفتن که یه سری اختلافات خانوادگی بینمون پیش اومده بود و ما اصلا باشون قهریم، خیلی وقته که باشون قطع رابطه کردیم. لیدی و هیوبرت هرچی که میدونستن و به پلیسا گفتن و هیچ حرف جدیدی نداشتن واسه زدن. برای همینم بهشون اجازه دادن که از اونجا برن. ولی خب اون افسر پلیسی که باشون صحبت کرد کارت خودش رو بهشون داد و گفت که اگه خبری شد لطفاً ما رو در جریان بذارید. یه چند روزی گذشت تا پلیس یه نامه از یه فرد ناشناس دریافت کرد که توی نامه نوشته بود بی خودی وقتتون رو واسه پیدا کردن پسر خانواده تلف نکنید. برید داماد خانواده رو زیر نظر بگیرید. همه چیز زیر سر اونه. اولش وقتی این نامه رسید دستشون خیلی بهش توجهی نکردن، چون مصرانه داشتن دنبال سباستیان میگشتن. همه شواهد علیه سباستیان بود. ولی خب نتیجه آزمایشگاه خیلی زود اومد و مشخص شد که نامه همچین چرت و پرت هم نبوده و دی ان ای که روی اون لیوان توی سینک بوده مربوط میشده به هیوبرت، همون داماد خانواده، همون هیوبرتی که مدعی بود خیلی سال ترودکا رو ندیده اما توی خونشون آب خورده بود. روز 5 مارس هیوبرت و لیدی رو توی مزرعهشون، یه مزرعه خیلی خیلی بزرگ 26 جریبی، پیدا کردن و دستگیرشون کردن. جالبه بدونید اون مزرعه نزدیکای جایی بود که لوازم شارلوت رو پیدا کردن. کارگاه‌های پلیس از همون لحظه‌ای که رفتن در خونه هیوبرت و لیدی، همون خونه قبلی که میگم درختاش خیلی درب داغون شده بود، وقتی که دیدن خونه خالی از سکن است و کسی توی خونه به این خوبی زندگی نمیکنه و انگار خونه رو رها کردن و از اونجا رفتن،
یکم تصمیم گرفتن که درباره هیوبرت و لیدی تحقیق بکنن. بعد از تحقیقات فراوون متوجه شدن که این زوج کلی ملک و املاک دارن. هیچ کس از وجودشون خبر نداشت. یعنی حتی به مادرای خودشون هم نگفته بودن که همچین ملک و املاکی دارن. 10 مارس یه سری استخون انسان و یه سری جواهرات اطراف مزرعه لیدی و هیوبرت پیدا کردن. البته جواهرات، منظورم جواهرات گرون و قیمتی نیست. یه سری جواهرات خیلی معمولی، یه دستبند و یه انگشتر که آزمایش دی ان ای ثابت کرد که این استخوان‌ها متعلق به اعضای خانواده ترودکه. تا 6 آپریل مرتب از هیوبرت بازجویی میکردن و بهش میگفتن بگو چه بلایی سر ترودک ها آوردی، ولی هر بار میگفت که من واقعا ازشون بیخبرم، چند سالی میشه که ندیدمشون. اما خب 10 آپریل روزی بود که جواب آزمایش ها اومد که نشون میداد اون استخونای توی مزرعه متعلق به ترودک هاست. جواب آزمایشو بردن و بهش نشون دادن و گفتن چه توضیحی داری درباره این بدی؟ استخونای ترودک ها توی مزرعه تو پیدا شده. تازه دی ان ای تو هم توی خونه اونا پیدا شده. هیوبرت وقتی که این دوتا مدرک به این مهمی رو دید، دیگه دید هیچ راهی نداره جز اینکه داستانش رو واسه پلیسا تعریف بکنه. قضیه برمیگشت به پاییز سال 2013، یعنی 4 سال قبل. اون روزای خیلی سختی واسه هیوبرت بود. هیوبرت دچار یه مشکلی شده بود که این مشکلش مادرزادی نبود، اما ریشش هم مشخص نیست. اصلا معلوم نیست که یهو چرا این اتفاق واسه هیوبرت افتاد. اونم این بود که به طرز خیلی عجیبی به صدا حساس شده بود. به عنوان کسی که خیلی به صدا حساسه و واقعا دیگه تا الان 1000 بار دیدید توی ویدیوها غر زدم از این که چرا صدای بالایی ها میاد، واقعا من خودم صدا خیلی روی مخمه، ولی ظاهرا واسه هیوبرت یه اتفاق خیلی بدتر افتاده بوده. به خاطر اینکه مثلا یه صدایی مثل صدای موج دریا واسه من سرشار از آرامشه، ولی هیوبرت حتی از صدای موج دریا هم بدش میومد. اگه همسایه ها بیرون خونه شروع می‌کردن به خندیدن، صحبت کردن، یا بچه‌ها میرفتن بیرون شروع می‌کردن به بازی کردن، هیوبرت واقعا عصبی میشد و کارت می‌زدی خونش در نمیومد. یه وقتایی انقدر حالش بد میشد، انقدر سردرد میگرفت از این صداها که سرشو محکم میکوبید به دیوار تا بلکه یکم آروم بشه. تا بالاخره رفت پیش یه فوق تخصص. اون فوق تخصص هم بهش گفتش که ببین واقعا علتش رو نمیدونم، ولی تو حساسیت خیلی شدیدی به صدا داری. یه نفر به گوجه حساسیت داره، یه نفر به بادوم زمینی حساسیت داره، ولی تو متاسفانه به صدا حساسیت داری. بهش توصیه کرد که بره یه جایی زندگی بکنه که صدا خیلی کم باشه. بهش گفت که ببین تو اینقدر به صدا حساسی که حتی صداهایی با فرکانس پایینم میتونه حال تو رو دگرگون بکنه. توی سر کارم هیوبرت هر دقیقه داشت با یکی دعوا میکرد. هیوبرت توی یه کارخونه کار میکرد. یه وقتایی صدای دستگاه و صدای ماشینا میومد توی دفتر کارش. انقدر حالش بد میشد که رئیسش اتاقش رو عوض کرد. دورترین اتاق رو بهش داد، یه اتاق کاملا ایزوله که واقعا وقتی توی اون اتاق میرفتی و در رو میبستی از بیرون هیچ صدایی نمیومد. ولی هیوبرت صداهای توی کارخونه رو میشنید و دیوونه میشد. سرشو میکوبید به میز، سرشو میکوبید به دیوار. دیگه نمیدونستن باید باهاش چیکار کنن. تنها کاری که از دستشون برمی اومد این بود که ساعتایی که هیوبرت داره کار میکنه ترجیحاً کمتر با دستگاه‌ها کار بکنن. تا اینکه یه روز یکی از دوستاش بهش توصیه میکنه به جای اینکه بره پیش متخصص گوش و حلق و بینی و اینجور چیزا، بره پیش یه روانشناس. یه روانشناس شاید بتونه از نظر روحی روانی حال هیوبرت رو خوب بکنه. شاید اصلا مشکلش روانی باشه. ولی روزی که با دکتر قرار داشت توی ترافیک گیر میکنه. ترافیک هم چی داره؟ صدا. انقدر توی ترافیک عصبی شد، انقدر عرق کرد، خب دیگه نمیتونست سرشو تو شیشه ماشین بکوبه دیگه. فقط خودخوری کرد تا بالاخره رسید به مقصد. موقعی که رسید به مقصد ماشینشو پارک کرد، داشت دنبال مطب دکتر میگشت. انقدر عصبی بود که اصلا نمیدونست باید کجا بره. آدرسو گم کرده بود. تا بالاخره مطب دکتر رو پیدا کرد. به محض اینکه رفت داخل، واقعا معلوم نیست چه اتفاقی افتاد. شاید خیلی کلافه بود. تمام بدنش خیس عرق بود و کارت میزدی خونش در نمیومد. به محض اینکه رفت داخل، روشو برگردوند و از توی مطب رفت بیرون، سوار ماشینش شد و برگشت خونه. و هیچ وقتم دیگه نه سمت اون دکتر نه هیچ دکتر دیگه ای رفت. توی اون روزا هیوبرت و لیدی توی یه خونه بالای یه صخره زندگی میکردن. منظورم این نیست که یه کلبه درب داغونی چیزیه، خونه خیلی خوب
توی ارتفاع بوده، پایین خونهشون دریا بوده، یعنی راشتن رویای من زندگی میکردن. ولی خب همونطور که گفتم صدای موج دریا، صدای باد، تمام این صداها روی نرو هیوبرت میرفت و به همش میریخت. اما خب از یه جهاتی باید بهش حق بدیم، به خاطر اینکه طوفان‌های بریتانی خیلی ترسناکن. میگن وقتی که طوفان میشه یه جوریه که اینقدر مردم میترسن که وقتی اعلام میکنن که قرار طوفان بشه سوار ماشیناشون میشن و میرن یه جایی که حداقل از طوفان در امان باشن، چون صداش واقعا ترسناکه. هیوبرت خودش که کلافه میشد هیچی، اعصاب روان لیدی رو هم با قرقرش به هم میزد، تا اینکه یه روز لیدی بهش گفت که اصلا بیا خونه رو عوض کنیم، میخوای یه مدت بریم خونه مادرت زندگی کنیم؟ که خب هیوبرت قبول کرد. رفتن یه مدت خونه مادر هیوبرت زندگی کردن، ولی اونجا هم دست کمی از خونه خودشون نداشت، اونجا هم سر صدا زیاد بود. تا اینکه یه شب که رفته بودن خونه رنی، مادر لیدی و پاسکال، دیدن که چقدر خونه رنی آرومه، چه آرامشی داره این خونه. یعنی جزء معدود شبایی بود که هیوبرت خیلی راحت خوابید و خیلی هم راحت از خواب بیدار شد. برای همین هم برنامه ریختن که آخر هفته ها که دیگه بعدش قرار استراحت کنن و اول هفته برن سر کار، برن و خونه رنی بخوابن. آخر هفته ها وقتایی که هیوبرت و لیدی و پسرشون میرفتن خونه رنی، یه وقتایی هم پاسکال و زن و بچه‌هاش هم اونجا می اومدن. تا اینکه یه شب که مثل عادت هر هفتهشون اونجا خوابیده بودن، صبح خیلی زود هیوبرت یهو با یه صدای خیلی وحشتناک از خواب میپره. یه صدای مثل افتادن صدای فلز روی سرامیک. دیگه فکرشو بکنید هیوبرتی که انقدر روی صدا حساسه یهو مثل فنر از جا پرید و داشت این ور و ور نگاه می‌کرد. همه خواب بودن به جز پاسکال. هیوبرت از عصبانیت همینطور نعره میزد و سرشو میکوبید به در دیوار، یه جوری که همه رو از خواب بیدار کرد. وقتی که یکم آرومتر شد، پاسکال رو متهم کرد. بهش گفتش که من میدونم تو چون میدونی من روی صدا حساسم از عمد این کار رو انجام دادی، چون اون موقع که چشمو باز کردم همه خواب بودن به جز تو. البته هیوبرت و پاسکال کلا از اول با هم دیگه لج بودن، دلیلش هم مشخص نیست، شاید با هم دیگه حسادت میکردن، ولی خب کلا رابطهشون به جای اینکه مثل رابطه برادر زن شوهر خواهر باشه، انگاری که عروس و خواهر شوهر بودن. خیلی با هم دیگه لج بودن. بعد جالبه که هیوبرت میگفت که پاسکال خیلی آدم عجیب غریبیه. خیلی واقعا برای من جالبه که یه آدم عجیب غریب مثل هیوبرت به یه آدم دیگه میگفت عجیب غریب، به خاطر اینکه هیوبرت واقعا خودش آدم خیلی عجیبی بود. منظورم مریضیش نیست ها، کلا از اینایی بود که اخلاقای خیلی خاصی داشت. مثلا توی فامیل معروف بود به آشغال جمع کن بودن. آشغال جمع میکرد، بیا و ببین، از ظرفای پلاستیکی ماست بگیر تا لامپای سوخته. البته توی ایران خودمون انصافا پدر ایرانی زیاد آشغال جمع میکنه، ولی خب اینکه توی فرانسه یه نفر اینجوری باشه یکم برای من عجیبه. شاید کلا پدرها از این اخلاقا دارن. حالا به هر حال، اما یه چیز خیلی عجیبی که درباره هیوبرت من خوندم این بود که وقتی میرفت توی یه سایت مثلا آهنگ، یه سایت فیلم، هر چیزی که توی اون سایت میدید رو دانلود میکرد. یعنی فرقی نمیکرد که اون چیزی که داره دانلود میکنه به کارش میاد یا نه، از بالا تا پایین شروع میکرد دانلود میکرد، بعد آرشیو میکرد، دسته‌بندیشون میکرد، حتی شاید نگاهشون هم نمیکرد. یا مثلا یه وقتایی یه عکسی توی کامپیوترش مثلا تکراری بود، مثلا 3 تا شده بود، به جای اینکه 2 تاشو پاک کنه اونا رو هم نگه داشت. نمیدونم از تنبلیش بوده شاید، ولی خیلی جالب بود که فولدر بندی میکرد. این آتاشخالایی رو هم که دانلود میکرد فولدر بندی میکرد، حتی آشغالای فیزیکیش رو هم فولدر بندی میکرد. یعنی اینکه سطلای ماستش رو همه رو میبرد یه جا میذاشت، کارتونا رو یه جا میذاشت، هیچ چیزی کلا توی خانواده اینا دور ریختنی نبود. از طرفی هم کلا آدم دعوایی بود، همش با لیدی در حال جنگ بودن، سر هر چیز و ناچیزی با هم جنگ میکردن، هم با خودشون هم با بقیه. یه وقتایی هم از هم خسته میشدن و میافتادن به جون بقیه. مثلا یه بار کریسمس بود و با پسرشون رفته بودن خونه رنی، پاسکالینا هم اونجا بودن. پسر لیدی و هیوبرت اوتیسمی بود، نشسته بود کنار ظرف آجیل، بعد به آجیل حساسیت داشت. تو نمیتونی به یه آدم اوتیسمی خیلی راحت و نرمال بگی که از اون آجیل نخور، چون کسایی که با اوتیسمیا سر کار دارن میدونن چطوری. یعنی اتفاقا برعکس انگار داری یه کاری میکنی که باهات لج بکنه. بعد لیدی و هیوبرت شروع کردن به داد و فریاد کردن و دعوا با بقیه که چقدر شما بی‌فکرید، بچه ما به بادوم زمینی حساسیت داره، چرا ظرف بادوم زمینی رو گذاشتید اینجا؟ خب یکی نیست بگه که خیلی راحت میتونی ظرف بادوم زمینی رو برداری ببری بذاری توی آشپزخونه، یا اینکه صندلی بچه‌تو مثلا عوض کنی. ولی کلا اینا مدلشون اینطوری بود، عادت داشتن سر هر چیز و ناچیزی
با خودشون و بقیه دعوا را بندازن. همه چی کلا بین این دوتا خانواده این شکلی بود. یعنی به قولی حتی مسخوردنشون هم واسه همدیگه صدای خیار میداد. خیلی روی اعصاب همدیگه بودن. یعنی منتظر بودن یه فرصتی گیر بیاد تا برن و خرخره همدیگه رو بجوان. جون 2014 یه شب تابستونی پاسکالینا خونه رنی جمع نشده بودن. فقط هیوبرت و لیدی و پسرشون اومده بودن. ارتباط هیوبرت با مادر زنش خیلی خوب بود. مادر زنش کلا خیلی باهاش اوکی بود. یه وقتایی با هم دیگه میشستن یه صحبتی درد دل چیزی میکردن. رنی داشت واسه هیوبرت صحبت میکرد. واسهش تعریف کرد که شوهرش یعنی پدرزن هیوبرت که اتفاقا چند ماه قبل از دنیا رفته بود، قبل از اینکه فوت کنه یه داستانی رو واسه رنی تعریف کرده بوده. همسر رنی برقکار بوده. رفته بوده توی یه خونه‌ای که داشتن بازسازیش می‌کردن، داشته برقکشی یه ساختمانی رو درست می‌کرده که توی دیوارای اون خونه یه سری سکه و شمش طلا پیدا میکنه. از نظر قانونی خب اولا اینا رو باید بری تحویل قانون بدی، اما بعد از قانون این طلاها مال صابخونه است. خب شوهر رنی صابخونه نبوده، یه برقکار ساده بوده اونجا. دور از چشم بقیه این طلاها رو برمی‌داره میذاره توی جعبه ابزارش و قایمکی با خودش میاره خونه. واسه همسرش تعریف کرده بود که آره آوردمشون خونه و الانم یه جای خیلی خیلی امن مخفیش کردم. بعد از اینکه فوت کردم تو میتونی این جعبه ابزار رو پیدا کنی و ورداری و واسه خودت هر کاری خاصی بکنی. اما رنی اصلا چرا این حرفا به هیوبرت زد؟ بهش گفت که واسم خیلی عجیبه که با وجود اینکه همسرم بهم همچین چیزی رو گفته ولی من هیچ وقت رنگی از این طلاها توی این خونه ندیدم. طلاها به هر صورت باید مخفی میمونده چون که توی اروپا مردم واسه این نفس کشیدنشون هم باید مالیات بدن. حتی اگه این طلاها مال خود رنی و همسرش هم میشد میبایست مالیاتش رو پرداخت میکردن، اونم مالیات خیلی گزاف. رنی وقتی که داشت این چیزا رو واسه هیوبرت تعریف میکرد مثل این فیلمای سینمایی دیدید که وقتی یکی داره یه حرف خیلی مهمی رو میزنه اون شخصی که داره به این حرفا فکر میکنه یهو صداهای اطرافش کلا فید میشه. قشنگ دیگه هیوبرت اینجوری شده بود، اصلا دیگه صدای رنی رو نمیشنید، فقط داشت به این فکر میکرد که او پس دلیل یه سری چیزا رو الان میفهمم، پس نگو برای همینه که جدیدن وضع مالی پاسکال انقدر خوب شده. داشت با خودش یه سری دو تا چهار تا انجام میداد، انگار الان بعد شنیدن حرفای مادر زنش یه سری حقایق واسش رو شده بود. داشت کم کم دلیل رفتار خانواده پاسکال رو با خانواده خودش میفهمید. بعد یاد یه موضوع دیگه ای افتاد، اینکه پدرزنش قبل اینکه فوت کنه داشته درباره پرداخت کردن یه سری مالیات سنگین صحبت می‌کرده. خب یه آدمی که برقکار و ملک و املاک آنچنانی هم نداره آخه چه مالیاتی قراره پرداخت بکنه؟ مگه مالیاتش چقدر زیاد بوده که اونجوری مثل پدرزن هیوبرت بخواد دربارش قرقر بکنه؟ مگر اینکه چیزای خیلی زیادی داشته باشه که مجبور باشه واسه شون مالیات پرداخت بکنه. بعد از اینکه پدر فوت میکنه پاسکال دم به دقیقه زنگ میزده به خواهرش لیدی و آمار میگرفته. بهش میگفته که ببین قبل اینکه بابا فوت کنه حرف خاصی نزد، چون ظاهرا موقعی که پدر فوت میکنه دخترش بالای سرش بوده، مثل که پاسکال بعد از اینکه فوت کنه میرسه اونجا. مرتب از لیدی آمار میگرفته. بابا چیز خاصی نگفت. یواش یواش هیوبرت رفت توی یه سری فکرای دیگه، اینکه آها پس الان میفهمم که یهو چطوری مدلای ماشینتون رو عوض کردید. پاسکال و زنش ماشینای معمولی داشتن ولی تازگی‌ها پاسکال رفته بود واسه خودش یه دونه آودی A4 گرفته بود و واسه زنش هم یه BMW آخرین مدل. تازه تا اون موقع پسرشون اصلا ماشین نداشت. یهو رفته بودن واسه پسرشون هم ماشین خریده بودن. بعد هر موقع که اینا سراغ پاسکال و زنش و بچه‌هاشو میگرفتن رنی میگفت که آره رفتن سفر رفتن هم پول میخواد. هیوبرت کم کم داشت به این نتیجه میرسید که او پس این زندگی لاکچری که اینا الان واسه خودشون فراهم کردن احتمالاً از یه جای یه چیزی بهشون رسیده. خیلی عجیبه که رنی هم داشت همینا رو به هیوبرت میگفت، اینکه خیلی عجیبه واسم چطوری زندگی پاسکال یهو از این رو به اون رو شد، چطوری الان زنش اینطوری میگرده، قبلا زنش اینطوری نبود، هر دقیقه دارن مسافرت‌های آنچنانی میرن. انگاری رنی داشت به حرفاش مغز هیوبرت رو قلقلک میداد. همون هیوبرتی که روی صدا حساس بود الان انگار عاشق صدای مادر زنش شده بود و مشتاقانه فقط داشت حرفاشو گوش میداد. تا اینکه رنی یه قضیه دیگه
دیگه رو واسه هیوبرت تعریف میکنه و انگار میخه آخرش رو هم میکوبه. بهش میگه که یادته چند وقت پیش جراحی لگن داشتم، تو بیمارستان بستری بودم. یه روز پاسکال اومد اونجا بهم سر بزنه، بعد بهم گفتش که کلید خونه رو بده، هم برم به خونه سر بزنم، همین که سباستیان میخواد یه سری کاردستی درست کنه و من واسه کاردستیای پسرم جعبه ابزار بابا رو احتیاج دارم. این موضوع قبل از این بود که زندگی پاسکالینا یهو از این رو به اون رو بشه. رنه انگار داشت غیر مستقیم به هیوبرت میفهموند که ببین، من به پسرم شک دارم، احساس میکنم پسرم طلاها رو برداشته و الان تو که داماد من هستی و مورد اعتماد من هستی باید یه کاری در این مورد انجام بدی. البته مغز هیوبرت داشت یکم فراتر پیش میرفت. با خودش داشت فکر میکرد که اصلا شاید پاسکال هیچی درباره اون طلاها نمیدونسته، شاید اتفاقی پیداشون کرده، شاید اون روز که اومده کلیدو از رنه گرفته واقعا میخواسته فقط بره جعبه ابزار رو برداره. از جایی که پدرشون برخکار بوده، جعبه ابزارش از اونایی بوده که خب خیلی لوازم خوبی توش پیدا میشده. شاید پاسکال واقعا بی قصد و غرض رفته توی خونه، جعبه ابزار رو پیدا کرده، درشو باز کرده و طلاها رو توش پیدا کرده. البته از اون طرف باز هیوبرت با خودش گفتش که نه، پدرزنم احتمالاً طلاها رو یه جای دیگه مخفی کرده بوده. شاید پاسکال رفته داشته دنبال جعبه ابزار میگشته که توی مسیر پیدا کردن جعبه ابزار یهو طلاها رو پیدا کرده. خلاصه سرتون رو در نیارم، همینطور افکار عجیب و غریب بود که توی ذهن هیوبرت میومد و داشت واسه خودش همینطور تئوری مطرح میکرد. ولی هیوبرت داشت از این آتیش میگرفت که طلاهایی که حق زن اون هم بوده کلهم رفته بود توی جیب پاسکال. هیوبرت درباره این موضوع رفت به لیدی گفت. یه روز دوتایی یه نامه نوشتن و رفتن انداختن توی صندوق پستی پاسکال. توی نامه غیر مستقیم پاسکال رو تهدیدش کردن. گفتن که ببین ما هم سهم میخوایم. اگه سهم بهمون ندی، سهمی که حقمونه رو بهمون ندی، ما میریم لط میدیم. اولا که تو طلایی که مال کس دیگه ای بوده رو دزدیدی. این یک. دو این که اداره مالیات اگه بفهمه پوست از سرت میکنه. پاسکال به محض اینکه نامه رو دید خیلی عصبانی شد. زنگ زد به هیوبرت و گفتش که این دریوری‌ها چیه نوشتی؟ من اصلا نمیدونم تو داری درباره چی صحبت میکنی. بعدم قبل از اینکه هیوبرت اصلا حرفی بزنه و از خودش دفاع کنه، سری تلفن رو قطع میکنه. اما خب بعضی وقتا زنا یه سری راهکارهای خیلی بهتری بلدن. لیدی هم شانسش رو امتحان میکنه. زنگ میزنه خونه پاسکال و بریجیت جواب میده. یه جوری باهاش صحبت میکنه که بریجیت قبول میکنه که با هم دیگه معامله‌ای رو داشته باشن. لیدی و هیوبرت میرن خونه پاسکال و بریجیت. موقعی که میرسن اونجا، قایمکی صدا ضبط‌کن گوشیشو فعال میکنه تا کل مکالمه ضبط بشه. پاسکال و بریجیت اصلا حرفی از این که ما چی داریم چی نداریم نزدن. بهشون گفتن که شما دارید الکی به ما تهمت میزنید. بعدم بهشون میگن که ما یه نفر رو میشناسیم، یه قاتل اجیر شده که اگه بهش پول بدیم هر کسی رو ممکنه واسمون بکشه. یعنی خیلی علنی داشتن این دوتا رو تهدیدشون میکردن که اگه دست از سر ما بر ندارید ما یه بلای سرتون میاریم. هیوبرت و لیدی دست از باد راستر برگشتن خونه، ولی خیلی آتیش گرفته بودن. هیوبرت خیلی دوست داشت تلفن رو برداره زنگ بزنه اداره مالیات و پاسکال رو لو بده، بهشون بگه که برید چک کنید این آدم این پولا رو از کجا میاره، مسافرت‌های آنچنانی میره، برای پسرش ماشین خریده. ولی خب این کارو نتونست بکنه به خاطر اینکه حقیقتاً نمیدونست که پاسکال چی داره چی نداره. ممکن بود که یه دلیلی بیارن واسه اینکه چی جوری اون ماشینا رو خریدن، ولی خب اینکه خونه یا باغ یا ملکی داشته باشن و هیوبرت واقعا نمیدونست. از طرفی هیوبرت یکم ترسیده بود وقتی که پاسکال بهش گفته بود یالا یه نفر رو میشناسم یه قاتلی که اگه بهش پول بدی هر کسی رو با سر میکشه. خیلی میترسید. با خودش فکر نکنه الان اینا پولم خب دارن دیگه، برن به یکی پول بدن و ما رو بکشن. از ترسشون خونهشون رو ول کردن و رفتن یه مزرعه خریدن، همون مزرعه بزرگی که بهتون گفتم. اونجا زندگیشون رو شروع کردن. مدرسه پسرشون هم عوض کردن و یه مدرسه نزدیکای همون مزرعه فرستادنش. اون مزرعه جای خیلی پرتی بود، نه آدمی دور برشون بود، خونه ای، هیچی. اصلا زندگی اونجا جریان نداشت. اصلا اونجا برای زندگی نبود، بیشتر برای کشاورزی بود. ولی خب این دوتا خیالشون راحت بود که کسی دور برشون نیست و قرار نیست کسی آمارشون رو به پاسکال و بریجیت بده. البته به طور رسمی آدرسشون توی سیستم همچنان همون آدرس قبلی بود. آدرس جدید یعنی آدرس مزرعه رو نرفتن ثبتش بکنن. یه روز رنه زنگ زده بود به لیدی و داشتن با هم دیگه صحبت می‌کردن که یهو بهش گفتش که برادرت و زن برادرت خیلی دلشون برات تنگ شده، مرتب سراغ تو میگیرن، میگن چه خبر، اینا کجا رفتن، مدرسه پسرشون کجاست.
لیدی وقتی اینا رو شنید واقعا ترسید. به خودش گفتش که احتمالاً دارن آمار مدرسه پسرمو میگیرن که برن مدرسه رو پیدا کنن و حداقل بتونن بفهمن ما تو کدوم محدوده ساکن شدیم، بعدم بیان سراغمون و بکشنمون. برای همینم از ترسشون پسرشون از مدرسه آوردن بیرون و آوردنش توی خونه. خودشون توی خونه بهش درس میدادن. جالبه که الان خانواده پاسکال میبایست از اینا میترسیدن که نکنه اینا برن ما رو لو بدن، نکنه به خاطر طلای بلای سرمون بیارن، ولی برعکس شده بود. هیوبرت و خانواده‌اش داشتن از اونا میترسیدن. البته شاید هم پاسکال بدجوری تهدیدشون کرده بوده و حسابی ترسونده بودتشون. تا بالاخره هیوبرت دیگه نتونست تحمل کنه و تصمیم گرفت که خودش اوضاع رو به دست بگیره و یه حرکتی بزنه. هیوبرت یه دونه کوله پشتی برداشت و توش یه دونه دوربین عکاسی گذاشت، یه جفت دستکش، یه دونه گوشی پزشکی، بهتون میگم استفادهش واسه چی بوده، یه دونه کلاه و یه دونه هودی. واقعا الان دوست داشتم آهنگ مأموریت غیر ممکنه واسهتون پخش کنم ولی میدونم کپی رایت میخوره. اون روز یه روز تعطیل بود، مدارس تعطیل بودن و هیوبرت با یه دو تا چارتای ساده به این نتیجه رسید که به احتمال خیلی زیاد اینا الان رفتن مسافرت و خونه‌شون خالیه. اگه محاسبات هیوبرت درست از آب در میومد و اینا رفته بودن مسافرت، بهترین فرصت بود که بره توی خونه یه نگاهی اطراف بندازه و بلکه بتونه گنج رو پیدا بکنه. هیوبرت 3 ساعت تمام رانندگی کرد تا بالاخره ساعت 10 شب رسید در خونه ترودک ها. حالا براتون سوال بود گوشی پزشکی این وسط چی میخواد؟ گوشی پزشکی رو گذاشت روی در خونه، روی در و پنجره های خونه و گوش میداد. میخواست ببینه که ترودک ها خونن یا نه. از طرفی حتی اگه اینا خونه هم بودن، بازم واسه هیوبرت فرق نمیکرد. بازم میخواست وایسه. میخواست فالگوش وایسه ببینه اینا چی میگن. آیا توی صحبتاشون حرفی از ملک و املاکشون میزنن؟ آیا آدرس خونه هایی که خریدن رو توی مکالمه هاشون میگن که همون فرداش هیوبرت بره تلفن رو برداره زنگ بزنه اداره مالیات و لوشون بده؟ به خاطر اینکه هیوبرت مطمئن بود اینا ملک و املاک های دیگه هم دارن و قطعاً گنج رو اگه توی خونه خودشون قایم نکرده باشن توی اون ملکایی که دارن گنج رو قایم کردن. میخواست فالگوش وایسه، آدرس اون خونه ها رو به دست بیاره و بعدم بره اون خونه ها رو بگرده و گنج رو پیدا کنه. بعدم زنگ بزنه اداره مالیات و پوست ترودک ها رو بکنه. به همین سادگی و خوشمزگی. مثلا انتظار داشت که همونطور که فالگوش وایساده یهو بشنوه که پاسکال به بچه‌هاش بگه بچه‌ها موافقید که فردا بریم پاریس، خیابون فلان، کوچه فلان، پلاک فلان، همون خونمون که با سکه های بابا بزرگ خریدیم، بریم اونجا یه چند روزی رو بمونیم، همون خونه‌ای که گنجمون رو توش قایم کردیم. راستی بچه‌ها در اون باغمون توی نیس، خیابون فلان، پلاک فلان رو به نظرتون چه رنگی کنیم؟ همون جایی که نصف شمشار رو توی سرامیک اولی از سمت راست قایم کردیم. واقعا انتظار داشت که لابلای صحبت‌هاشون اینا آدرس ملک و املاکشون رو بگن. گوشی پزشکی ظاهراً فایده‌ای نداشت چون که هیوبرت هیچ صدایی نشنید که یهو در پشتی خونه باز شد و بریجیت اومد بیرون. گربه‌شون رو صدا کرد چون هوا سرد بود. گربه رو صدا کرد که بیاد داخل غذا بخوره. گربه نشسته بود زیر یه درخت و همینجور زل زده بود به هیوبرت. نرفت خونه. چشم از هیوبرت بر نمی‌داشت. هیوبرت آدم جدیدی بود دیگه. گربه هم فضولن، دوست دارن بدونن کی میاد کی میره. هوا خیلی سرد بود. بریجیت همینطور گربه رو صدا کرد دید گربه محل نمیده، رفت داخل. هیوبرت از دور خونه رو زیر نظر داشت چراغا رو چک میکرد ببینه چراغا کی کامل خاموش میشن که به معنی این باشه که اعضای خانواده الان دیگه خوابیدن. توی اون سرما توی ماشینش نشسته بود منتظر. کم کم اعضای خانواده چراغا رو دونه دونه خاموش کردن و رفتن خوابیدن. صدایی هم دیگه از توی خونه نمیومد. هیوبرت از در گاراژ رفت داخل. داشت توی گاراژ دنبال کلیدای خونه میگشت. فکر می‌کرد شاید یه کلید یدکی چیزی توی گاراژ گذاشته باشن. البته اصلاً قصد اینو نداشت که کلید پیدا کنه بندازه توی در و بره داخل همون موقع بره گنج رو پیدا کنه. نه، می‌خواست کلید پیدا کنه، ببره کلید سازی، یه دونه از روش درست کنه و یه شب مناسب تر که هیچ کس خونه نبود، سر حوصله و سر کیف اون موقع بیاد و وارد خونه بشه. هیوبرت کلیدا رو پیدا نکرد ولی قرار نبود بدون کلید از توی اون خونه بره بیرون. همینطور وسطای گشتن بود که یهو یه صدایی رو از داخل خونه شنید. اونجا بود که متوجه شد یه نفر هنوز بیداره. سباستیان پسر 18 ساله خانواده معمولاً تا دیر موقع بیدار بود. طبق معمولم
به خاطر اعتیادش به کامپیوتر تا صبح نشسته بود پای کامپیوتر. از اونجایی هم خب گفتم تعطیلی مدارس بود، با خیال راحت نشسته بود و کسی هم بهش قره میزد که برو بگی بخواب فردا باید بری مدرسه. هیوبرت خیلی مصمم بود که اون کلیدا رو پیدا کنه. از طرفی الان که فهمیده بود یه نفر از اعضای خانواده بیدار شده، تصمیم گرفت که یه پلیتیک بزنه. جعب فیوز توی گاراژ بود. رفت فیوزا رو قطع کرد و باعث شد که برق کل ساختمون قطع بشه. موقعی که هیوبرت برق رو قطع کرد، یکم وایساد گوش داد، دید که دیگه صدایی نمیاد. با خودش گفت که احتمالاً همون کسی هم که بیدار شده بوده و صداش میومده، دیده برق رفته الان گرفته خوابیده. ساعت 3:45 هیوبرت در بین خونه و گاراژ رو که یه در برقی نبود، یه در معمولی بود، باز کرد و خیلی آروم رفت داخل خونه. چند قدم برداشت و داشت میرفت داخل خونه که یهو صدای بریجیت رو شنید که گفت کی اونجاست؟ هیوبرت سر جاش خشکش زد، داشت از ترس سکته می‌کرد که یهو پشت بند صدای بریجیت صدای پاسکال اومد و گفت میکشمت. بعد یه نفر با یه چیز خیلی محکم کوبید توی کمر هیوبرت. هیوبرت سرشو برگردوند عقب و دستشو برد توی تاریکی و اون چیزی که داشتن باهاش کتکش میزدن و از دست طرف گرفت. اون چیزی که داشتن میزدنش باهاش یه دونه دیلم خیلی بزرگ بود. هیوبرت دیلمو گرفت و باهاش یه دونه زد توی صورت پاسکال. بعد دوید سمت در جلوی خونه که فرار کنه که دید در قفله. و خب هیوبرت موقع مناسبی رو واسه این کار انتخاب نکرده بود، چون که قرار بود اول کلیدو ببره کلیدسازی یه دونه از روش درست کنه. الانم که رسیده بود جلوی در و دید کلید نداره، یادش افتاد که بهتر بود میذاش یه وقت دیگه میومد توی خونه. تمام این اتفاقات داشت توی تاریکی میافتاد، یعنی چشمشو نمیدید، کسی نمیدونست الان کسی که جلوش وایساده کیه. بریجیت توی تاریکی به هر شکلی که بود تونست تلفن خونه رو پیدا کنه و ورش داشت و میخواست با پلیس تماس بگیره که یهو قبل از اینکه حتی بتونه شماره رو بگیره، هیوبرت توی تاریکی رفت سمت پاسکال و با دیلم چند بار توی سر و صورت پاسکال زد. پاسکال چنان فریادی زد که بریجیت ترسید و تلفن از دستش افتاد. همینطور خون بود که داشت از سر و صورت پاسکال میریخت روی زمین، ولی با همون وضعیتی هم که داشت دوید سمت گاراژ، میخواست بره داخل به خاطر اینکه میخواست برقو بس کنه. همون موقع هم سباستیان سر صدا رو شنید و از توی اتاقش اومد بیرون که یهو پاسکال داد زد سباستیان هیوبرت اینجاست، حواست باشه. ولی قبل از اینکه سباستیان اصلا بفهمه چی به چیه، هیوبرت با همون دیلمی که توی دستش بود دوید سمت در اتاق سباستیان هل داد توی اتاق و شروع کرد با دیلم بهش ضربه زدن. هیوبرت ضربه آخر رو زد توی سرش. سباستیان افتاد روی تخت در حالی که دیلم توی سرش گیر کرده بود. هیوبرت زور میزد تا بتونه دیلمو از توی سرش بکشه بیرون، ولی نمیتونست، که یه جا پاشو گذاشت روی قفسه سینه سباستیان و میخواست تسلط یعنی داشته باشه. سعی کرد که باز دیلمو در بیاره ولی بازم فایده نداشت تا دست آخر پاشو گذاشت روی سر سباستیان و دیلمو بالاخره تونست بکشه بیرون. شارلوت هم همون موقع از توی اتاق اومد بیرون و هیوبرت رفت سمتش و چند تا ضربه هم به اون زد و بعد رفت سراغ بریجیت اما از بقیه چموشتر و زرنگتر بود. رفته بود توی حموم قایم شده بود. هیوبرت همینطور با دیلم توی در میزد و بالاخره موفق شد که درو بشکنه، ولی موقعی که دیلمو بلند کرد که بریجیتو بزنه، دیلم از دستش افتاد. بریجیت دیلم رو سری بلند کرد، اومد بره هیوبرت رو بزنه که هیوبرت دیلم رو از دستش قاپید و شروع کرد بهش ضربه زدن. یهو پاسکال با همون سر تا پای خونی سر رسید و توی حموم در حالی که بریجیت روی زمین افتاده بود با هیوبرت گلاویز شد. بریجیت با وجود اینکه خیلی درد داشت به هر سختی از جاش بلند شد و همزمان با شوهرش هیوبرت رو داشت کتک میزد، ولی فایده‌ای نداشت. آدرنالین خون هیوبرت دیگه به سقفش رسیده بود و هیوبرت زورش خیلی زیادتر از اون دو نفر شده بود. هیوبرت کلی جفتشون رو کتک زد تا بالاخره افتادن روی زمین و دیگه تکون نخوردن. شما رو نمیدونم، ولی لحظه‌ای که من اینا رو برای اولین بار خودم شنیدم، خانه‌ها یاد سکانس معروف فیلم درخشش افتادم. هیوبرت حسابی خسته شده بود. زده بود 4 نفر رو کشته بود. رفت سمت گاراژ، برق رو وصل کرد. یه دونه صندلی اونجا بود. نشست روی صندلی و فقط زل زد به روبرو. هیچی اون لحظه به ذهنش نمی رسید. انگار مغزش خالی بود. انگار توی زمان مغزش قفل شده بود. هیوبرت 2 ساعت تمام همون شکلی روی صندلی نشسته بود تا ساعت 5:45 شد. یهو از توی اتاق سباستیان یه صدای ناله اومد. هیوبرت رفت سمت اتاقش و دید که سباستیان توی یه پوزیشن خیلی ناراحت کننده ایه. از روی تخت افتاده بود و پاش مثلا نمیدونم چجوری بهتون بگم، الان پام پایینه، پاش یکم کج شده بود، دستش مثلا رفته بود زیر تنش. حالا معلوم نیست. هیوبرت
از دیدن این صحنه ناراحت شده، نمیدونم واقعا، ولی دست و پای سباستیان رو صاف کرد. ولی موقعی که هیوبرت دست و پاشو صاف کرد متوجه شد که سباستیان دیگه تموم کرده. هیوبرت تا اون لحظه ترس رو احساس نکرده بود. همطور که گفتم عین این 2 ساعت مغزش خالی شده بود. ولی لحظه‌ای که دستشو گذاشت که نبض سباستیان رو بگیره و دید که نبضش نمیزنه و سباستیان از دنیا رفته، اون موقع بود که فهمید چه غلطی کرده. رفت سمت شارلوت، نبض اونم گرفت، دید اونم مرده. بعد رفت توی هموم، نبض پاسکال و بریجیتو گرفت و متوجه شد که اونا هم تموم کردن. سرتاپای هیوبرت از خون ترودک ها غرق خون شده بود. دوید رفت سمت گاراژ، برقو چند بار قطع کرد، چند بار وصل کرد. خودش هم نمیدونست که داره چی کار میکنه. بعدم خودش رو تمیز کرد و سوار ماشینش شد و اصلا نفهمید چجوری 3 ساعت رانندگی کرد تا بالاخره رسید خونه. موقعی که رسید خونه، لیدی جلوی در منتظرش بود. بهش گفت چی شد؟ چه خبر؟ چیکار کردی؟ تونستی بفهمی خونه هاشون کجاست؟ آمار ملک و املاکشون رو گرفتی؟ ولی هیوبرت زل زد توی چشای لیدی و بهش گفت که من یه کار خیلی بدتر انجام دادم، ولی قصدم این نبود که این کارو بکنم. لیدی کاملا منظور شوهرش رو فهمید. رفت لباسای شوهرش رو شست. هیوبرت هم از اون طرف رفت دوش گرفت. بعد به زنش گفت که چند تا کیسه زباله خیلی بزرگ واسم بیار. هیوبرت می‌خواست یه جوری صحنه سازی بکنه که انگار ترودک ها رفتن مسافرت، از جایی که مسافرت زیاد میرفتن، زمانی هم که مسافرت بودن و خونشون خالی بوده، یه دزد اومده و زده به خونه. ولی هیوبرت با وجود اینکه به قول خودش الان یه کار خیلی بدتر انجام داده بود، ولی همچنان مصمم بود که اون گنج رو پیدا کنه. برای پیدا کردن گنج همچنان برنامه‌ش این بود که ببینه اینا ملک و املاکشون کجاست، بره اونا رو بگرده، چون بعید میدونست توی خونه اصلیشون گنج قایم کرده باشن. برای همینم تصمیم گرفت که بره کامپیوترهای توی خونه، مدارک، کاغذها، هر چیز مهمی که توی اون خونه هست رو پیدا کنه و چکشون بکنه. ساعت 8 شب لیدی و هیوبرت پسرشون رو خوابوندن و دوتایی راه افتادن سمت خونه ترودک ها. لیدی با یه دونه واکی تاکی توی ماشین نشسته بود منتظر شوهرش. هیوبرت رفت داخل، دونه دونه جسدا رو میکشید میآورد و میذاشت توی ماشین سباستیان که اون بیرون پارک بود. روی جسدا رو پوشونده بود، روی صورتاشون رو پوشونده بود، به خاطر اینکه نمیخواست صورتشون رو ببینه. خود لیدی فکر کرد که کلا 1 ساعت اونجا منتظر شوهرش نشسته، ولی خبر نداشت که 6 ساعت تمام این کار طول کشیده، اینکه جسدا رو از توی خونه در بیاره و منتقلشون کنه توی ماشین و بگرده، مدارک رو پیدا کنه، کامپیوترها رو بگرده. کارشون که تموم شد برگشتن سمت مزرعه. روز بعد لیدی پسرش رو برداشت و رفتن پیاده روی. به هیوبرت گفت من 3 ساعت بچه رو میبرم بیرون، خودت کارو تموم کن. من نمیخوام هیچ دخلی داشته باشم توی از بین بردن جسداشون. یه دونه سیستم گرمایشی خیلی بزرگ توی مزرعه داشتن. هیوبرت تصمیم داشت که این جسدا رو بندازه توی سیستم گرمایشی و اینجوری از بینشون ببره، یعنی یه جورایی اجساد رو آب بکنه. ولی اون سیستم گرمایشی که بهتون میگم مثل یه دیگ جوشان بود. برای اینکه بتونی یه جسد بزرگ رو توش بندازی، خب میبایست به قطعات کوچیک‌تر تقسیمش بکنی. پس هیوبرت کار مسله کردن اجساد خانواده ترودک رو شروع کرد به تیکه تیکه کردنشون، که یهو وسطای کار همونطور که به بافت استخون و عضله ها دست میزد متوجه شد که عضله ها خشک و سفت نیستن، بلکه یه جورایی انگار آبکی شده بودن، که دلیلش این بود که این جسدا یه مدت زیادی رو مونده بودن توی خونه و روند تجزیه شدنشون داشت شروع میشد. برای همین هم عضله ها یکم شل شده بودن. با خودش فکر کرد که اگر این شکلی بندازتشون توی دیگ شاید اصلا آب نشن، شاید اصلا آتیش نگیرن. پس یه فکر دیگه کرد. بعد از اینکه اجساد رو مسله کرد، تیکه های جسدا رو ریخت توی کیسه زباله های بزرگ و برد توی مزرعه. یه سری بوته های تمشک خاردار توی مزرعه داشتن که خاراشون هر کدوم شاید بشه گفت انقدر بود، یعنی اصلا نمیتونستی دستتو حتی سمت این بوته ها ببری. با خودش فکر کرد که خب تیکه های اجساد رو بریزم وسط این بوته ها. آخه کی دست میکنه توی بوته ها که بتونه تیکه های جسد رو پیدا بکنه؟ که اتفاقا درستم فکر کرده بود. پلیسا موقعی که بار اول رفتن مزرعه، موقعی که می‌خواستن باشون صحبت کنن، یکم هم اطرافو گشتن دیگه. همونطور که بهتون گفتم بعدا تونستن یه سری استخون و یه سری جواهرات پیدا کنن، ولی دفعه اول که رفتن اینا رو نتونستن پیدا کنن، چون اصلا از کنار بوته‌ها که رد شدن حواسشون بود که حتی لباسشون به خارای بوته‌ها برخورد نکنه، چه برسه به اینکه بخوان 1% فکر کنن شاید لابلای بوته‌ها یه چیزی باشه. هیوبرت سرجم 379 تا تیکه از اجساد این 4 نفر رو انداخت توی مزرعه، ولی سرا رو ننداخت.
لحظه که داشت اجساد رو مسلمی کرد، سرا رو هم خب از تنشون جدا کرده بود. بعد کیسه ها رو که برد، اون تیکه های ریز رو ریخت لابلای بوته ها، سرا رو ریخته بود توی یه دونه کیسه آرد و گذاشته بود یه گوشه‌ای. بعد جالبه اون تیکه های جسد رو برد ریخت لای بوته ها، بعد رفت توی خونه و اصلا انگار یادش رفته بود که این تیکه های جسد یه سری هم بهشون وصل بوده. یه چند ساعت گذشت، همینجور نشسته بود داشت به خودش فکر میکرد. گفتش که خب من کارامو انجام دادم، این کار انجام دادم، اون کار انجام دادم، تیکه های جسد رو ریختم. سرشون چی شد؟ اوه، اینا سرم داشتن و من خبر نداشتم. همون موقع رفت سمت کیسه های آرد و سرا رو برداشت و بردشون انداختشون توی دریا. و خب متاسفانه سرا هیچ وقت پیدا نشدن. اگر دقت کرده باشی توی خیلی از پرونده‌ها دیدیم چیزایی که توی دریا میندازن معمولاً پیدا نمیشن. به هر حال دریاها به کلی رودخونه و کلی کانال راه دارن دیگه، مثل پیدا کردن سوزن توی انبار کاه میمونه. دیلمو هم بعد از قتل‌ها توی ماشینش قایم کرده بود، زیر صندلی شاگرد گذاشته بودش. موقعی که روز اول پلیسا رفتن در خونه رنی و بهش گفتن که ما با دختر تو دامادت کار داریم، بعد رنی گوشی رو برداشت به دخترش زنگ زد که بعد واسش پیغام گذاشت. اینا توی ماشین نشسته بودن و داشتن از کنار دریا رد می شدن که همون موقع هیوبرت به لیدی میگه که دست کن زیر صندلیت، یه کیسه زیر صندلیته. لیدی دست میکنه، کیسه رو در میاره و میبینه که دیلم توشه. همون موقع هم هیوبرت بهش میگه که پرتش کن توی آب. دیلم هم مثل سرا پرت میکنن توی آب و دیلم هم مثل سرا هیچ وقت پیدا نمیشه. ولی اینکه سرا پیدا نشد حقیقتا خیلی مهم نبود. حتی اینکه دیلم هم پیدا نکرده بودن مهم نبود، چون الان پلیسا یه اعتراف تمیز و شسته رفته از هیوبرت و لیدی داشتن. به جز اون تونسته بودن تمام تیکه های اجساد ترودکا رو کنار مزرعه پیدا بکنن. روز 22 جون 2021 یه چیز اولوش 3 سال و نیم بعد دادگاهشون بالاخره برگزار شد. تمام گفته های هیوبرت با شواهد صحنه جرم مطابقت کامل داشت، یعنی هیچ دروغی نگفته بود. همه چی توی دادگاه ساده و بدون چالش جلو رفت. اصلاً هم اعتراض نکرد، بدون اینکه اصلاً بخواد از خودش دفاع بکنه، اصلاً از خودش دفاع نکرد. تمام مدت ساکت یه گوشه نشسته بود و فقط داشت گوش میداد. پرونده هنوز تموم نشده، ولی لازم یه چیزی رو درباره بعد روانشناسی این پرونده بهتون بگم که توی دادگاه مطرح شد و درباره‌اش صحبت می‌کردن. روانشناسایی که توی دادگاه بودن میگفتن که این کیس یه نمونه از یه سندرم پزشکی نادر به اسم فولیاده. فولیاده یه لفظ فرانسویه. یه پرونده خیلی معروفه به اسم پرونده خواهران پاپان که پرونده خیلی خیلی معروف و البته وحشتناکیه که من اصلا عکس این دوتا خواهر رو هر جا میبینم موهای تنم سیخ میشه. ولی پرونده جذابیه. اینو هم اگه دوست داشتید، با وجود اینکه تکراریه، ولی اگر واقعا دوست داشتید بگید که واسهتون پروندهشو کاور کنم، چون خیلی داستان جذابی داره. البته منظورم قسمت قتلاش نیست، به خاطر قدیمی بودنش پرونده جذابیه کلا. حالا این سندرم پزشکی فولیاده توی کیس خواهران پاپن هم وجود داشت که فولیاده به معنای جنون مشترکه، یعنی اینکه 2 نفر که دارن با هم دیگه زندگی میکنن، مخصوصا اگر که از کل دنیا کنار بیفتن، اگر که تارک دنیا بشن، تمام دنیاشون معطوف بشه به خودشون، مثل 2 خواهر دوقلو، مثل یه زن و شوهری که رفتن دارن یه جای دور زندگی میکنن، دقیقاً مثل هیوبرت و لیدی دچار این سندروم میشن. هیوبرت و لیدی هر دو با هم یهو انگار مخشون تعطیل میشه و از کنترل خارج میشن. همه چی هم از مشکل شنوایی هیوبرت شروع میشه، از همون حساسیتش به صدا. زمانی که واسه مشکل هیوبرت به سطوح میرسن و تصمیم میگیرن که از همه فاصله بگیرن و برن یه جایی ساکن بشن که هیچ کس نیست، که هیچ صدای هیوبرت رو اذیت نکنه، این دوتا یه دنیای کاملا 2 نفره واسه خودشون تشکیل میدن. کم کم به مرور شبیه هم میشن، انگار توی هم ادغام میشن. منتها این سندروم اینجوری نیست که 2 نفر بشن کپی برابر اصل هم دیگه، نه، یه سری ویژگی این داره، یه سری ویژگی این داره و این دوتا با هم ترکیب میشن. توی این موارد معمولا یه نفر خیلی شجاعه ولی برعکس اون یکی یکم کودنه. یه نفر خیلی راستگوه، اون یکی دروغگوه. یه نفر خیلی بی‌پرواه ولی اون یکی خیلی محتاطه. اینا با هم ادغام میشن، انگار میشن یه شخصیت، انگار میشن یه مغز، ولی 2 نفر آدم دارن یه سری کارها رو بدون اینکه خودشون متوجه بشن با هم دیگه انجام میدن، مثل نقشه کشیدن واسه کاری که با ترودکا کرده بودن. یعنی خیلی ساده بخوام بگم، لیدی و شوهرش
به مرور زمان مثل 2 تا قاچ میوه انگاری همدیگه رو تکمیل میکردن. برای همینم یهو همزمان با هم احساس کردن که پاسکال داره مخفی کاری میکنه. احساس کردن که پاسکال داره اذیتشون میکنه. دوتایی احساس کردن که باید حقشون رو از پاسکال بگیرن. دوتایی احساس کردن که باید ازشون انتقام بگیرن. پاسکال برادر لیدی بود. بچه‌هاش برادرزاده های لیدی بودن، ولی لیدی انگار اینو اصلا نمیدید. انقدر توی هیوبرت حل شده بود و انقدر باش ادغام شده بود که اصلا دیگه اینکه اینا خانوادش هستن رو نمیدید. حتی لیدی بعد از اینکه فهمید شوهرش خانوادش رو زده تیکه تیکه کرده، مثل اون یکی قاچ میوه سکوت کرد و هیچ حرفی نزد. برای همینم هست که اگر دقت کرده باشید زن و شوهرها معمولاً بعد از چند سال زندگی یه کوچولو شبیه همدیگه میشن، هم از نظر ظاهری هم از نظر اخلاقی. 7 جولای 2021 هیوبرت به اتهام قتل خانواده ترودک، قتل چهارگانه خانواده ترودک، به 30 سال حبس با امکان درخواست آزادی مشروط بعد از 15 سال محکوم شد. به خاطر اینکه معتقد بودن زمانی که قتل‌ها رو انجام داده به هیچ عنوان سلامت عقلی نداشته. همونطور که بهتون گفتم اون لحظه‌ای که بعد قتل‌ها رفته روی چهارپای نشسته، مخش برای 2 ساعت کاملا رفته بوده روی حالت استندبای. اصلا انگار هیچ چی رو نمیدیده و نمیشنیده. بعدم به قصد قتل وارد اون خونه نشده بود. رفته بود اونجا میخواسته گوش وایسه یا آماری بگیره و قتل همون موقع تو لحظه آنی اتفاق افتاده بود. یعنی که این قتل از نوع درجه 1 نه و از نوع درجه 2 بود. لیدی هم به صحنه سازی و کمک برای از بین بردن شواهد و مدارک و تمیز کردن صحنه جرم متهم شد، به خاطر اینکه بعدش با شوهرش رفتن خونه برادرش رو تمیز کردن و تقریبا میشه گفت شواهد رو به کمک شوهرش از بین برده بود. توی قتل‌ها همکاری نداشت، اما خب توی صحنه سازی کاملا گناهکار شناخته شد. انصافا کار تمیزکاری رو هم به نحو احسن انجام داده بودن، چون که همونطور که بهتون گفتم تو نگاه اول فقط همون روز اول یه ذره خون روی ایرپاد و جورابای پسر خانواده پیدا کردن، اما خونی که توی اتاق شارلوت پیدا کردن و یه سری متخصص خیلی حرفه‌ای بعد از چند بار گشتن خونه تونستن پیدا بکنن. لیدی هم سال 2021 3 سال حبس گرفت که خب تازگی هم از زندان آزاد شده. هیوبرت همچنان اون توه و سال 2036 واجد درخواست آزادی مشروط میشه. توی مدتی که زن و شوهر افتادن زندان، پسرشون رفت پیش مادر بزرگش رنی زندگی کرد. هیچ کدومشون به حکمشون اعتراض نکردن. هیوبرت حتی با وجود اینکه 30 سال حبس گرفته بود، به این 30 سال هم اعتراض نکرد. اما میبایست به خانواده پاسکال و بریجیت یه جور غرامت پرداخت کنه، همون چیزی که اصطلاحاً ما بهش میگیم دیه. این مبلغ 450,000 یورو بود که خب هیوبرت اعتراض کرد، گفتش که این مبلغ خیلی سنگینه، ولی خب با درخواستش موافقت نشد و مجبور شد که کل این پول رو به خانواده پاسکال و بریجیت پرداخت بکنه. مطمئنم الان میخواید بدونید که اون گنج آیا پیدا شد، پیدا نشد، آیا اصلا گنجی در کار بود، نبود. ولی باید بهتون بگم که پلیسا خونه ترودک ها رو کامل گشتن، وجب به وجبشو. خونه هیوبرت و همسرش به اضافه مزرعه رو هم گشتن، وجب به وجبشو. هر ملک و املاکی که توی این پرونده دخیل بود رو گشتن، ولی هیچ گنجی پیدا نکردن. ظاهرا رنی فقط یه چیزی از شوهرش شنیده بوده، ولی شاید هم گنجی وجود داشته. میخوام این داستان خیلی شیرین و کوچولوی تاریخی واسهتون تعریف بکنم که شاید بتونه بهمون کمک بکنه که به جواب این سوالمون برسیم که آیا گنجی در کار بوده یا نه. سال 1940 که آلمان ها به اروپای غربی که میشده شامل بلژیک و یونان و فرانسه و کشورهای دیگه حمله میکنه. فرانسه ذخایر طلای خیلی زیادی داشته. نمیخواستن دست آلمانا به این طلاها برسه. نه که بگم بخیل بودن، خسیس بودن یا هر چیز دیگه ای. اونا هم خب تاکتیکای خودشونو داشتن و دلیل داشتن واسه این کار. میخواستن دست آلمانا به طلاها نرسه، چون یک، آلمان‌ها اگر که اون ذخایر رو پیدا میکردن ممکن بود حالاها جنگ رو تموم نکنن و به خاطر طلای بیشتر جنگ رو همچنان کش بدن. از یه طرف دیگه میدونستن اگه طلاهاشون بیفته دست آلمان‌ها تا آخر عمرشون فرانسه مستعمره آلمان میشه و خب نمیخواستن این اتفاق بیفته. برای همینم یه تصمیم خیلی هوشمندانه میگیرن. تصمیم میگیرن که طلاهاشون رو به صورت موقت از خاک فرانسه خارج کنن. جنگ که تموم شد طلاها رو سعی و سالم
پس بگیرن. اما برای این کار خب میبایست به یه شخصی اعتماد میکردن، باید یه فکری، باید اصولی پیش میرفتن، با آمریکا و کانادا هماهنگ میشن و تصمیم میگیرن که این طلاها رو به صورت امانت بدن به آمریکا و کانادا و بعدم ازشون پس بگیرن. حالا مشکل بعدی کجا بود؟ اینکه خب چجوری اصلا این طلاها رو بتونیم ناپدیدشون بکنیم؟ میومدن هر سری یه مقداری طلا، یه مقداری منظورم 1 گرم 2 گرم نیست دیگه، یه وقتایی میشد مثلا برای هر سری 10 کیلو طلا رو اینا انتقال میدادن، میمدن توی قایقای نظامی میذاشتن، قایقای نظامی که مقصدشون آمریکا، کانادا و انگلیس بود. یواش یواش این طلاها رو از کشور خارج کردن تا اواخر سال 1940 دیگه وقت زیادی واسهشون نمونده بود و میبایست تمام ذخایر طلا رو از کشور خارج میکردن. برای همینم کم کم از کشتی‌های تفریحی و قایقای ماهیگیری هم استفاده کردن و یه وقتای طلاها رو لابلای ماهیا قایم میکردن و میفرستادن آمریکا و کانادا و انگلیس. البته هر چیزی حساب کتاب داشت. قبل از اینکه این طلاها رو بفرستن هر بار یه لیستی می نوشتن که چقدر الان دارن توی این قایق طلا میذارن که بعدا که خواستن پس بگیرن آمار طلاهاشون رو داشته باشن. موقعی که میخواستن آخرین محموله رو بفرستن یا همون موقع چند تا آلمانی داشتن از اونجا رد میشدن. اینا انقدر ترسیدن، فقط و فقط میخواستن یه جوری اینا رو از کشور خارج کنن، براشون مهم نبود. به قولی این طرز تفکر که دی که برای من نجوشه میخوام سر سگ توش بجوشه رو داشتن و میگفتن حتی شده طلاهامونو آتیش بزنیم، حتی شده بندازیم توی دریا، ولی اجازه نمیدیم که آلمان ها دستشون به طلاهای ما برسه. برای همینم واسه محموله آخر انقدر تند و عجله‌ای و به خاطر ترس از اون آلمانیایی که داشتن از اونجا رد میشدن سریع فقط توی جعبه کردن، نه لیستی نوشتن، نه صورت حساب برداشتن، هیچی. فوری بار زدن و طلاها رو فرستادن. موقعی هم که جنگ تموم شد و طلاها رو پس گرفتن، با حساب کتابی که انجام دادن متوجه شدن که 350 کیلو از اون طلاها کمه. نه اینکه آمریکا یا کانادا یا انگلیس برداشته باشه، نه. مشخص شد که یه بلای دیگه سر طلاها اومده. البته 350 کیلو قطعا خیلی زیاده، ولی کل اون طلاها بیشتر از 4000 تن بوده که این خب یه رقم خیلی کوچیک و ناچیزه و اصلا مهم نبود. اما توی روزنامه ها اون موقع ها یه سری داستان های محلی می نوشتن که یکی از داستان ها خیلی عجیب بود و البته میشه گفت منطقی. توی اون داستان نوشته شده بود که لحظه‌ای که داشتن اون محموله رو میفرستادن، یکی از جعبه ها، یکی از بسته ها توی بندر میفته، توی بندر فرانسه. یعنی قبل از اینکه بتونن خارجش بکنن، هول داشتن فقط بار میزدن، یکی از بسته ها میفته توی خود بندر، یعنی میفته توی آب. این بسته جا میمونه، ولی اینا انقدر عجله داشتن میگن اصلا مهم نیست. به قایق میگن سریع حرکت کن تا آلمانیا نیومدن. قایق هم سریع حرکت میکنه و از اونجا میره و این طلا افتاده بوده کف دریا. کسی هم جرئت نداشته بره سمتش ورش داره، از ترس اینکه نکنه کسی بفهمه. جنگ تموم شد، غواصا رو میفرستن توی آب تا بگردن این طلاها رو پیدا کنن، ولی این طلاها به معنای واقعی آب شده بودن، رفته بودن زیر زمین. اما اون موقع‌ها مردم محلی میگفتن که پدر بزرگای ما این طلاها رو پیدا کردن توی آب. از ترس آلمانی‌ها هم این طلاها رو تیکه تیکه توی سقف و توی دیوارا و توی زمین خونه هامون قایم کردن. خیلی از محلی ها حتی تونسته بودن طلاهایی که پدر بزرگاشون قایم کرده بودن و بعد چندین سال توی دیوارای خونه هاشون موقع بازسازی پیدا بکنن. و شاید طلاهایی که پدر پاسکال همسر رنی پیدا کرده بوده یه بخشی از این طلاها بوده. من که خب فرانسه نرفتم، ولی فیلم انتاچبلز رو اگه دیده باشید که یه شخصیت خیلی دوست داشتنی به اسم دریس داره توی اون فیلم، یه جا به خنده به اون آقایی که روی ویلچر نشسته بوده که اسمش هم یادم نمیاد، اسمش فیلیپ بود، درباره مردم شمال فرانسه یه حرف خیلی خنده‌داری میزنه. میگه که یه زن فرانسوی بوده که فیلیپ می‌خواسته باشه ازدواج کنه، میگه که آره برو بگیرش، تو خیلی خوبی میکنی، لطف میکنی اگه بری این زن رو بگیری، به خاطر اینکه مردای شمال فرانسه مرتب مست میکنن و زناشون رو کتک میزنن. خب این حرف در قالب طنز بود دیگه. من تا اون لحظه عمقی بهش فکر نکرده بودم، ولی خب قطعاً یه چیزی بوده که توی اون فیلم به عنوان دیالوگ ازش استفاده شده و من امیدوارم که پدر پاسکال جزو این دسته از مردم شمال فرانسه نبوده باشه، از اینایی که مرتب مشروب میخورن و مست میکنن و راست و دروغشون معلوم نیست. چون اگر اینجوری بوده باشه یعنی اینکه حین مستی یه حرفی به زنش زده، شاید هم میخواسته یه خودی نشون بده، زنش هم
این حرف رو به دامادش گفته و دامادش هم بدون اینکه حتی یک لحظه فکر بکنه که آیا اصلا پایه این حرف درسته یا نه، بی خود و بی جهت 4 آدم بیگناه رو به کشتن میده. شاید یه سری سال واسهتون پیش اومده باشه. یکیش این که همونطور که قبلتر گفتم هیوبرت و همسرش یه سری ملک و املاک داشتن که خانواده و اینا ازش خبر نداشتن. یکیش همون خونه‌ای بود که گفتم درختاشون شکلی بود، یکی هم اون زمین کشاورزی که خریده بودن، به اضافه یه سری زمین‌های دیگه توی شهرهای دیگه. البته هیوبرت و همسرش جفتشون شاغل بودن، وضع مالی بدی نداشتن که خب این داستان رو خیلی ترسناک‌تر میکنه. اینکه آدمایی که وضع مالی اوکی داشتن چطوری یهو انقدر برق این تله‌ها چششون رو گرفت. یعنی یه وقتایی یکی از روی بدبختی و بیپولی و بیچارگی یهو مصر میشه که همچین کاری انجام بده، ولی اینا اوکی بودن، اینا دارایی‌های خودشونو داشتن. و مورد دوم این که اگر که طلای گنجی چیزی در کار نبوده، چطوری زندگی پاسکالینا یهو دگرگون میشه؟ چون همونطور که گفتم هیوبرت میدونست که اینا قبلا آدمای عادی بودن، ولی یهو مسافرت رفتن این ور اون ور و ماشین و فلان و این حرفا. طبق گفته اطرافیان هیوبرت و همسرش جفتشون شاغل بودن، دخترشون هم شاغل بوده، حسابی کار میکردن. و اینکه هیوبرت اخیراً یه ترفیع شغلی خیلی خوبی گرفته بوده و حقوقش بیشتر شده بوده. خیلی هم میگن هیوبرت ملک دیگه‌ای به جز خونش نداشته. خیلی به ظاهر اینا اهمیت میدادن. دلیل دشمنیشون هم با لیدی و هیوبرت همین بود. ظاهرا یه جور رقابت و چشم چشمی خانوادگی بینشون بوده. یعنی میخوام اینو بگم که اینکه اینا یهو مسافرت‌های خوب میرفتن یا ماشیناشون رو عوض کردن چیز خیلی دور از ذهنی نبوده، چون امکان نداره که تو یه همچین گنجی پیدا بکنی و کسی متوجه تغییرات زندگیت نشه. تنها کسی که ظاهرا خیلی باهوش بوده و فهمیده اینا وای چه زندگیشون عوض شده هیوبرت بوده. هیچ کس به اینا شک نکرده بود، فقط هیوبرت بوده که توی ذهن متوهمش فکر میکرد که اینا الان روی گنج خوابیدن. این هم از پرونده خانواده ترودک یا ترودک. خیلی برای من هنوز تلفظ اسم هیوبرت توی فرانسوی جالبه. یوبق خیلی باحال بود. مرسی که این ویدیو رو هم تا آخر تماشا کردید. فقط اینکه حتما توی کامنت ها بهم بگید نظر شما چیه. شما فکر میکنید اصلا گنجی در کار بوده یا نه؟ من که فکر میکنم نبوده. حالا نمیدونم نظر شما چیه. حتما واسم توی کامنت ها بنویسید. تا ویدیو بعدی فعلا خداحافظ و شبتون بخیر. تو به چی نگاه میکنی؟ ها؟ عمری سوزم